अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। سلام شهزاد. سلام الینا. این واسه کیه؟ واسه پروین دختر همسایه. آها پس تو میدونی اسم دختر همسایه پروینه؟ آره و خیلی هم ازش خوشم میاد. ممنونم. به چه مناسبت؟ واسه گل دادن نیازی به مناسبت نیست. باید به آدمای دوست داشتنی گل بدی. پس منم باید این کارو بکنم. ولی یه کار دیگه میتونی انجام بدی. چه کاری؟ برام یه چای خوشمزه بیاری. فقط همین؟ الان درست میکنم. به نوری بگو اون درست کنه. چرا به اون بگم؟ دوست دارم خودم این کارو انجام بدم. اونم برای تو. برو دستتو بشور، زود چای میارم. باشه. هانا عزیزم، معذرت میخوام. من از کجا میدونستم بیماریش جدیه؟ تو از کجا بدونی؟ گاهی به حرفم اعتماد میکردی. تو بیشتر از حرفای من حرفای بقیه رو قبول داری. نه اینجوری فکر نکن هانا. من بهت اعتماد دارم، تو همسرمی. اما خودتو بذار جای من. وقتی حالشو دیدم گیج شدم. بی خیال اینا رو. بگو دکتر راجع به بیماریش چی گفته؟ تو چه مرحله ایه؟ باید عمل بشه. مرحله دومه. خدایی نکرده اگه عمل نکنه اون وقت. ولی من چجوری عملش میکردم؟ از کجا پول میآوردم؟ خواستم خونش رو بفروشم، ولی بعد فکر کردم اگه بفروشم مامان کجا میتونه بمونه؟ هانا این چه حرفیه میزنی؟ چرا خونه رو بفروشی؟ ببین لطفا مامانتو برای درمان ببر به یه بیمارستان خوب و نگران پولش نباش لطفا. من هستم. از این پول خیلی زیادیه. چطوری میتونم از تو؟ دیوونه شدی؟ من هر چی که دارم و ندارم مال هر دومونه. مگه مامانتو با من نسبتی نداره؟ خب بگو کدوم بیمارستان داری میبری برای درمان سرطانش؟ بیمارستان نور. آها خوبه. ببین تو خودتو ناراحت نکن. اگه تو قوی نباشی پس کی قراره از مامانت مواظبت بکنه؟ باشه؟ اسید من چطور ازت تشکر کنم؟ ای بابا چرا باید ازم تشکر بکنی؟ لطفاً گریه نکن. چقدر مونده تموم شه؟ دیگه آخراشه. راستی الینا، ما یه دکتر خانوادگی داریم، دکتر امجد. واسه فردا ازش وقت گرفتم، ساعت 10 صبح باید اونجا باشیم. باشه تو راننده رو بفرست، من آماده میشم. راننده چرا؟ من خودم میبرمت. تو همسر منی، باید همیشه کنارت باشم. هر جور صلاح میدونی. فردا با هم میریم. حالا بخوام.
هانا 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 چی شده اسین؟ آخه این اتاق چرا اینجوریه؟ اتاق مگه چشه؟ همه چی به هم ریخته است. تو تازه میگی چشه؟ این تخت چرا آخه این وضعیه؟ لباساتم که همه جا پخش و پلاس. تو هم میتونی این ریخت و پاشو ببینی یا فقط من میبینم؟ حالا چرا عصبانی میشی؟ تمیز کردن اتاق که کار ما نیست. به خالده بگو جمع کنه. بیا اینجا بشین، یه آهنگ خوب میخوام برات بذارم. هنو اگه قرار خالده به همه کارا برسه پس تو اینجا واسه چی هستی؟ منظورت از این حرف چیه؟ من خدمتکارم؟ هنو این وظیفه خدمتکار نیست بلکه وظیفه همسره. خیلی وقت از ازدواجمون گذشته. حداقل میتونی به کارهای شوهرت برسی یا اونا رو هم خالده انجام بده. آره تو درست میگی. آخه راستش مامان هیچ وقت نذاشته من کار کنم. عادت نکردم. اگه عادت نداری پس عادت کن. وظایفتو یاد بگیر. تو دیگه بچه نیستی که هی بهت یادآوری بشه. باشه قول میدم. حالا بیا بشین اینجا این آهنگو گوش بده. خیلی عاشقانه و قشنگه. بیا دیگه. هانا دکمه لباسم افتاده، لطفاً بدوزش. هانا چی شده؟ از صبح سرم خیلی درد میکنه. نمیدونم برای چی. به نوری بگو برات انجام بده. چت شده تو؟ حالت خوبه؟ دارو خوردی؟ نه بهش بگو برای من دارو بیاره و کار تورم انجام بده برات. آها باشه، خودم درستش میکنم. به نوری میگم برات دارو بیاره، تو استراحت کن. باشه؟ گاهی فکر میکنم که شهزاد داره مثل علی میشه. دکتر من یه جای خونده بودم که مرد همه چی رو میتونه فراموش کنه به جز این موضوع که قبلا یه مرد دیگه تو زندگی زنش بوده. به همین دلیل میتونه انقدر عذابش بده که زندگیشو نابود بکنه. گاهی اوقاتم از شهزاد میترسم دکتر. و زمانی بیشتر میترسم که فکر میکنم مالک جسم و ذهنمه. ببینم شهزاد تا حالا همچین رفتاری داشته؟ این که شبیه علی باشه. منظورم کاری که علی میکرد. نه اما درونم پر ترس و وحشته و نمیدونم کی و چطوری تموم میشه. شما خودتون رو افسرده حس میکنین؟ مثلا همینجور نشستین یهو غمگین بشین یا دلتون بخواد گریه کنین؟ نه اصلا. افسرده بودن طبیعیه ولی هیچ وقت به خودکشی فکر نکردم یا اینکه بی دلیل گریه کنم. باشه خانم شهزاد، شما لطفاً بیرون منتظر بمونید. دوباره کی نوبت بگیرم؟ فکر نمی کنم لازم باشه دوباره بیاین. ولی چطور؟ اونو واسه شوهرتون توضیح میدم. باشه ممنون. خداحافظ.
چطور میتونه بگه برو خونه استراحت کن جلسه تمومه؟ گفت با شهرزاد حرف میزنه و دیگه لازم نیست برم پیشش. یعنی حالت کاملا خوب شده. اینو که نمیدونم، اما حتما رفتم پیش دکتر فایده ای نداره. حالا اینجوری فکر نکنه الینا، حتما از حرفات یه چیزی متوجه شده که اینجوری گفته. حالا ببینیم به داداش شهرزاد چی گفته. ممکنه به یه روانشناس دیگه معرفیت کنه. بعد اون چی کار میکنه؟ اون کاری میکنه که عقلت بیاد سر جاش. اون افکار شومی که تو کلته رو به یاد میده چطور کنترلش کنی خانوم. فهمیدی؟ زیر نزن. زبونت خیلی دراز شده ها. باید بگم کوتاش کنن. راستی ببین، اگه پیش روانشناس رفتنی شدی بی سر و صدا برو و جنجال به پا نکن. نبینم داداش شهرزاد اذیت کنی یا؟ باشه. آها، این شد. راستی مامان چطوره؟ خب دیگه چه خبر؟ شهرزاد با دکتر حرف زدی؟ اون بهت چی گفت؟ چیز خاصی نگفت. در ضمن گفت افسردگی هم نداری واسه همین دارو هم نداد. این خبر خوبیه الینا. شهرزاد این خبر خوبی نیست. من خوب نیستم. ما اینو میدونیم. ولی اینکه چطور خوب بشم اینو نمیدونیم. دکتر حتما یه چیزی گفته که کجا بریم، کیو ببینیم، با کی باید حرف بزنیم. باید پیش یه روانشناس خوب بریم. دکتر اینو گفت؟ اون فکر میکنه باید پیش یه روانشناس بریم؟ نه اون چیزی نگفت. من دارم میگم اگه پیش یه روانشناس بری بهت مشاوره بده تو حس بهتری خواهی داشت. آره شاید روانشناس بتونه کمکم بکنه. باشه کی بریم؟ پس میری؟ واسه همین میپرسم کی باید بریم. من اول یه روانشناس خیلی خوب پیدا میکنم. باشه؟ من خیلی اذیتت میکنم نه؟ اینو دیگه کی گفته؟ نیازی به گفتن نیست. اصلاً هم اینطوری نیست. این فکرهای الکی رو بذار کنار. تو کاملا خوب میشی. تو مطمئنی؟ 100%. ممنونم رامشه. تو کاری که خیلی برام سخت بود و آسونش کردی. الینا راضی شد. به زودی یه روانشناس خوب پیدا میکنه.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خیلی کار میکنی. خسته شدی. چایی بخور. اوه مرسی. اتفاقا خیلی دلم چایی میخواست. اینو خودت درست کردی؟ به به آفرین. احوال مامانت چطوره؟ حالش بهتر شده؟ آره، حال مامان خیلی بهتر از قبله. داره درمان میشه. راستی حنا، داشتم به این فکر میکردم که چرا هر ماه تو حسابت نخوام یه مقدار پول بریزم. اینجوری با خیال راحت میتونی مامانتو درمان کنی. من چطور میتونم همچین چیزی رو قبول کنم؟ اما از اینکه هر روزم ازت پول بخوام خجالت میکشم. ای بابا، این کجاش خجالت داره؟ غریبه که نیستیم، زن و شوهریم. در حال حاضر مهمترین مسئله درمان مامانته. نمیدونم چی بگم. لطفاً تشکر نکن. راستی بابام زنگ زده بود، میخواست باهات حرف بزنه. بهش زنگ بزن. باشه، بهشون زنگ میزنم. فقط اسین، تو به من گفتی که میخوایم با هم بریم ماه عسل. میخواستم ببینم کی واسه سفرمون آماده بشم. آره گفته بودم، اما الان حال مامانت خوب نیست. نمیتونیم که اینجوری ولش کنیم بریم. باید صبر کنیم که بهتر بشه. آره تو کاملا درست میگی. ولی خب تو هم توی شرکت واقعا خیلی خسته میشی. میدونم که تو هم به این سفر خیلی احتیاج داری. نمیخواد به خاطر مریضی مامان برنامه‌ای که از قبل چیدی رو کنسلش بکنی. واسه همین پرسیدم. نه اصلا همچین فکری نکن. چایی تو بخور. اوه حتما. تو؟ یالا برو کنار. بهم گوش کن. کشته حرف زدن باهات نیستم. اما باید بهت میگفتم که اون شب همه نقشه‌هات نقشه براب شد. متاسفم. شوهرم اصلا به حرفات توجهی نکرد. چون که معلومه دیگه کی به حرفای دختر احمقی مثل تو اعتماد میکنه. راستش آفرین به داداش اسیم که با یکی مثل تو ازدواج کرده. گرچه خودش به زودی تمام حقایق رو میفهمه، ولی بعدش تو چی میشی؟ یه ضرب المثل داریم هنه، میگه ماه پشت ابر نمیمونه. تو هم خیلی زود راحت از تو آسمون پرت میشی روی زمین. اوه میبینیم کی از کجا و چطوری میافته. این حرفمو خیلی با دقت گوش کن. اگر تو با اون شوهر احمقت دوباره سعی کنید که گوش شوهرمو پر کنید، یعنی هنوز منو نشناختی. اتفاقا خیلی هم خوب میشناسمت. این که جنابالی کی هستی و از کدوم خانواده ای؟ یه دختر پست از یه خانواده فقیر. بی‌تربیت. دستتو بکش کنار خانم خوشگله، وگرنه قطعش میکنم. احمد. به چی نگاه میکنی؟ مگه نمایش میبینی؟
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. خالده؟ بله آقا. یه لیوان آب بیار تو اتاقم. چشم الان میارم. راستی یه سوال. بله آقا. حنا کجا رفته؟ ایشون از صبح رفتن بیرون. آها، تفلکی حتما رفته مامانشو ببره بیمارستان. آقا میخواستم یه چیزی بهتون بگم، اما نمیدونم شما باور میکنین یا نه. چی شده؟ راستش خالده درست بگو ببینم چی شده. راستش من خانمو دیدم که طلاها رو از کمد بیرون آورد. چه مزخرفی داری میگی؟ میدونستم که به حرف خدمتکار اعتماد نمیکنین، اما من همه چی رو با چشای خودم دیدم. اگه باور نمیکنین خودتون برین و کمدتون رو ببینین. چرا باید این کارو کنه؟ اینو من نمیدونم، ولی کارش یه جوری بوده انگار داره از خونش دزدی میکنه. خالده تو میدونی که داری چه تهمتی میزنی. اگه ثابت شد که دروغ گفتی میدونی که چه عواقبی برات داره. من میدونم آقا، ولی اگه نمیگفتم قلبم میگفت که داری به رئیست خیانت میکنی. واسه همین گفتم. باشه پس با من بیا. طلاها اینجا نیست. با چشای خودم دیدم که از کمد آوردشون بیرون. خب ممکنه اونا رو پوشیده باشه. همه طلاها رو اون همه طلا رو کی میپوشه؟ دارید چی میگید؟ تو کجا بودی؟ من هر جا که بودم. شما دوتا چرا اینجایی؟ تو با آقا چه حرفی داری؟ طلاها کجاست؟ حنا کدوم طلاها؟ طلاها که همشون تو کمده. حنا طلاها اینجا نیستن. چی؟ شما چرا اینجوری نگاه میکنید؟ مگه من دزدیدم؟ حنا خالد خانم با چشمای خودش دیده تو طلاها رو دزدیدی. استغفرالله. که اینطور اول پولا رو برداشتی، الانم طلاها رو دزدیدی. واسه اینکه کسی بهت شک نکنه به من تهمت میزنی؟ من هرگز دزدی نکردم. پس نکنه من کردم. اسین این عقلشو از دست داده. یعنی خودم طلاهای خودم رو میدزدم؟ شما دوتا دیوونه شدی؟ بیا بریم اتاق تو رو میگردیم. اسین بیا. حنا قبلش چمدون تو رو میگردیم. میفهمی داری چی میگی؟ چمدون منو چرا میگردی؟ حنا اول از همه باید چمدون تو رو بگردی. همینجا وایسید، الان بهتون نشون میدم. الان بازش میکنم. بیا برو بگرد. بفرمایید ببینید. یالا پیداش کن ببینم پیداش میکنی؟ بهتره همش رو بریزی بیرون. صبر کن. اینم از این. دیگه چی؟ بسته حنا. کجاست؟ کافیه. حالا میریم و اتاق اینو میگردیم. زود باش خودت بیا وسایلتو نشون بده.
همشو بریز بیرون، وقت نداریم. زود زود صندوق تو باز کن. اون ساکتم باز کن. اون ورشم باز کن. بده من ببینم. اینجا نیست. این چمدون رو باز کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خالده این چیه؟ من نمیدونم آقا اینا چطور اومدن اینجا. باور کنین آقا. ولی ما میدونیم. اول پولا رو دزدیدی، بعدش هم تله ها رو. میخواستی کسی بهت شک نکنه، واسه همین به من تهمت زدی؟ نه آقا، من قسم میخورم این تله ها رو من ندزدیدم. تو رو خدا باور کنین، حتما یکی برام پاپوش دوخته. پاپوش؟ چون دختر آدم مهم هستن قراره براش پاپوش درست کنن؟ غیر از من رسین کی تو این خونه است؟ کی برات پاپوش درست کنه؟ آقا به هم اعتماد کنین. خالده از خونه ای من برو بیرون فوراً. من میرم آقا. من این تله ها رو ندزدیدم. من فقیرم درست، ولی دزدی نمی کنم. میری یا بگم پلیس بیاد؟ آقا به هم اعتماد کنین، من نمیتونم دزدی کنم. فقط 5 دقیقه وقت داری. زود بارو بندیلتو جمع کن و از این خونه گم شو. از خونم برو بیرون. ناراحت میشم که تو رو توی این وضع میبینم. اما میدونی چیه؟ خدمتکاری که تو کار رئیسش سرک میکشه آخر عاقبتش همینه. شما در حقم ظلم کردین. من چیکار کردم؟ خودت دزدی کردی. خودتون میدونین من این کارو نکردم. دزدی کاری خودتون بود. استغفرالله، خدای توبه. خیلی خوب باشه، واسه یه دقیقه فرض کنیم حرف تو درسته. خب چجوری میتونی ثابتش کنی؟ ولی من ثابت کردم که تو دزدی. شما از خدا نمیترسین؟ خدا جای حق نشسته، فراموش نکنین. یه روزی همه چهره واقعیتون رو میبینن. باشه اون روزا میبینیم، ولی فعلا نمیخوام قیافه تو رو ببینم. واسه همین زودتر برو. آفرین. دارم میرم، ولی شما رو فراموش نمی کنم. هر وقت پیش خدا دست بلند کردم شما رو به یاد میارم که چطور منو خار و ذلیل کردی. یه روز خدا شما رو هم خار میکنی. گم شو از اینجا. خار و ذلیل میکنه. برو. اون درم درست ببند.
الینا تو اینجا چی کار میکنی؟ حالت خوبه؟ آره خوبم. نه تو اصلا خوب به نظر نمیرسی. تنها اومدی اینجا؟ کسی باهات نیومده؟ راننده منو رسون داره. ولی اینجوری که نمیشه. حالت اصلا خوب نیست الینا. من تو رو تا خونه میرسونم. نه من خودم میرم. راننده منو میرسونه. الینا تو کی میخوای منتظر راننده بمونی؟ گفتم که میرسونمت. بیا لطفاً بیا لطفاً. مراقب باش. احتیاط کن. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.